تاجیکم من از تاجیکستان آمدم، از سری کوهی بلند من از یاوان آمدم. از عذاب زندگی بر موکی خیش، بهر و کار و بر برادر پیش خیشان آمدم. شهری مسکو ساختمان‌های کلان، کار میکردیم همه پیر و جوان. من جوانم خون در جوش دوستان، من ندادم اهمیت بر این و آن. شهری مسکو دوزخی روی جهان، عاقبت عمری ما را کردی خزان. جای من را این وطن زندان کرد، دور از خویشان از دوستان کرد. من خیال کردم که در این مکان، غیر ما نیست کسی از تاجیکان. مدتی کوتاه برادر کافتم، عاقبت هم شهریارم یافتم. مدتی چند است این شیران نر، مثل من دورند از مادر پدر. دور گشتیم از دیاری تاجیکستان، از نوازش گرمی مادران. نصیحت‌های پدر در یاد ما، ای خداوند رسی بر دعای ما. با علم کو زن و فرزند ما، از غریبی کی میایی به نزد ما. پسری نوزاد خردی جوانیم، از کجا دانی که من زندانیم. این غریبی جای من زندان گردد، دور از خویشان از دوستان گردد. این شعر محمد جان از بحر دوستان، با دل و پر درد و پر ارمان ایجاد کرد.